is here as the USA women's head coach for wrestling, and as her wrestlers. من افسون روشنضمیر جانستن هستم، قهرمان کشتی آزاد خانوما. Makes her story even more incredible. The fact she was born in Iran, where wrestling is the national sport so long as you're a man. But her father, a progressive thinker and champion wrestler himself, only had one child, and so she would follow in his path. این عکس برام خیلی مهمه، برای اینکه میبینید از سن 3 سالگی که تو این عکس هست، پدرم با هم تو لباس کشتی و مدال گردنم و داره دستم رو بلند میکنه که تو برنده هستی، تو کشتیگیر هستی. اینم چند تا از مدالایی هستن که توی مسابقات کشتی به دست آوردم. مهمترین مدال برای من این مدالیه که این اولین مدال کشتی خانمای جهان هست که از سال 1989 گرفتم. روبانش کمی خراب شده برای اینکه خب چند سالی است حالا گذشته ازش، ولی خب برای من مدال خیلی مهمیه. بله، اولا خیلی سختیایی داشتیم و بیشتر مردم، 99% مردم میگن مخالف بودن با یه دختری که بخواد کشتی بگیره. داور کشتی وقتی میخواستم برم کشتی اولم رو بگیرم، که با یه پسر بود کشتی بگیرم، گفت نه تو نمیتونی کشتی بگیری. گفتم چرا؟ نه، قانونا تو نمیتونی به من بگی کشتی، تو دختری نمیتونی کشتی بگیری. گفت نه میدونم، ولی موهات بلنده، به قانون موهات، به خاطر موهات نمیتونی بری کشتی بگیری. اما اوکی، پس موهامو کوتاه کن. گفت چی؟ همین الان اینجا؟ همین اینجا. Now, and for those of you who think the women belong at home and there's no place in this sport, I'm going to introduce you to a little girl right now by the name of Sue Vachon. Sue, get over here. Sue is a wrestler, a 103-pounder from the San Jose area, Independence High School. Sue, we're going to check out your earlier win today over a kid from Carson City, Sammy Love. First, I got to know, your ear protectors keep falling off because of your hair. Now, some officials are saying that since the boys have to cut their hair short, you should too. Now, would you cut it off to keep wrestling a pretty girl like yourself? I would. I'd do anything for wrestling. I'm real dedicated, and wrestling is my life. How did you ever get involved in this sport? I'm guessing you got older brothers. No, I'm actually the only child. How I got involved in it is that my dad was a wrestler. He was actually the European champion. پدرم کشتیگیر بودن و برای ایران کشتی میگرفتن و همیشه آرزو داشتن که یه فرزند پسری داشته باشن که فنای کشتی رو بهش یاد بدن و کشتیگیر بشه. من خب مثل همه کسای دیگه دلم بخواست که پسر باشه و نمیدونستم وقتی که به دنیا بیاد و دختر بشه دیگه بعدش انقدر بهش علاقه من میشم که دیگه هر چی که دوست داشتم که بچه‌های دیگرم اگر داشته باشم دلم بخواستشون 10 تا باشن همشون دختر بشن. از بچگی یادمه من و مامانم و بابام میزا و مبلا رو میکشیدیم کنار. پدرم اینو قالیه رو میکرد دوشک کشتیمون میشد و فنای کشتی به هم یاد میداد و مادرم هم میامد مربیمون میشد یا داورمون میشد و کلی با ورزش کشتی من دیگه بزرگ شدم. هم پدرم رو میدیدم که کشتی میگرفتن، هم تو خونه فنای کشتی رو داشتم یاد میگرفتم از پدرم. ولی انقلاب که شد باید روپوش و روسری میپوشیدم و شرایطی نبود که دخترها بتونن فعالیت‌هایی مثل کشتی یا ورزش‌های بیرون از خونه داشته باشن.
تازه اون موقع فهمیدم که دخترها کشتی نباید بگیرن. خب یه دختر 3-4 ساله اونم تو ایران که وقتی همه چیزا میبینه که به اصطلاح خانمای دیگه یا دخترای دیگه چیز تعدی قرار میگیرن از طرف پسرها یا طرف مردا، خب این روحیش معمولا ضعیفه. ولی من سعی کردم دوران بچگیشو اینطوری از این طریق فکر میکردم که اقلا روحیش قوی بشه. این به اصطلاح همینطوری بود دیگه، هر روز با علاقه میآمد و فنای کشتی یاد میگرفت تا اینا رسیدیم به آمریکا. ما سال 1983 امیگریت کردیم به آمریکا، تو کالیفرنیا، سن هوزه. من فکر میکردم آمدن به آمریکا خب خیلی راحت تر باشه و آسون تر باشه و زندگی خیلی راحتی داشته باشم، ولی اون اولاش که اومدیم آمریکا واقعا خیلی سختی‌های زیادی داشتم. خیلی با من بد رفتاری میکردن به خاطر اینکه اون موقع فکر نمیکردن ایرانی‌ها با آمریکایی‌ها رابطه خوبی دارن و برای خودم هم خیلی سخت بود، برای اینکه من عادت نداشتم توی کلاس با پسرا باشم. وقتی که توی ایران بودم، تهران بودم، مدرسه میرفتم، خب مدرسه فقط دخترونه بود و با پسرها اصلا نمیدونستم چطوری حرف بزنم، چطوری صحبت کنم. یه روز با یه دوست دخترش ایستاده بود، بعد یه پسر میاد از پلوش رد میشه، یه چیز مثلا حرف بد میزنه به اون دوستش، بعد میگه که این دفعه حرف بد بزنی با من طرفی. بعد پسره مسخرهش میاد، میگه مگه تو کی هستی؟ مثلا یه دختر لاغر ریزه میزه. بعد افسون بهش میگه که خب تو خودت کی هستی که اینقدر بی‌تربیتی؟ میگه من تو تیم کشتی ام، من کشتیگیرم. میگه خب بس بیا اینجا چمن هست، بیا ببین، نشون بده ببینم چه جوری کشتی. پسره البته منتظر نبوده که افسون یه فند خیلی خوب میزنه و پسره را سریع میزنه زمین. بعد پسره میره به مربیای کشتی دبیرستان میگه. بعد اونا خب با افسون صحبت میکنن. مربیه نگاهی به هم کرد و گفت خب تو دخترها که کشتی نمیگیرن و تو ایرانی هستی، فکر نکنم پدر ایرانی تو هیچ وقت بذاره که تو بیای با پسرای تو مدرسه همسنت کشتی بگیری. من گفتم خب فکر کردم تو پدر منو نمیشناسی ولی میخوای با پدرم صحبت کنی، حتما بهشون زنگ بزن و ببینیم اجازه میدن که من برم تو تیم کشتی پسرا و پسرا کشتی بگیرم. بعد مربیا خودشون به من زنگ میزنن، میگن که ما خودمون صلاح نمیدونیم که این بیاد کشتی بگیره، ولی موافقت بکنی این بیاد تو تیم کشتی. بعد از تقریبا 3 ماه 4 تا پسر دیگه تو وزن خودش بودن. اونا را تو مسابقه معمولیه که ایران که روی دوشک کشتی و اونا رو میزنه، بعد میشه فرست تیم در دبیرستانا، یعنی کسی که به عنوان قهرمان وزن خودش هست. خب این دختر بود، هیچ کس انتظارش نداشت که این فرست تیم بشه. ولی با سختی اونجا هم تموم نشد، خیلی سختی های دیگه هم هنوز بود و هنوز داشتم. برای اینکه همینطور که گفتم اولین دختر بودم که رفته بود تو تیم پسرا برای کشتی و با اینکه مدرسه خودم قبولم کرده بود، ولی مدرسه های دیگه و وقتی موقع مسابقه کشتی میشد، داورا، تماشاچی‌ها، کشتیگیرای دیگه دختر کشتیگیر رو ندیده بودن.
تعجب میکردن که چرا یه دختر وایساده اونجا. اصلا هیچ کس خبر نداشت. اصلا تو آمریکا هیچ دختری یا ما نمیشناختیم که اصلا کشتی بگیره. یه خبرنگار آمد که از یه پسر رپورت تهیه کنه، بعد برخورد کرد که افسوس چجوری با پسرها کشتی میگیره برنده میشه. بعد آوردش تو صفحه اول یه روزنامه به نام سن هوزه مرکوری نیوز. بیشتر مردم 99% مردم میگن مخالف بودن با یه دختری که بخواد کشتی بگیره. حتی متاسفانه پدرم و مادرم بعضی وقتا که تلفن رو جواب میدادن بهشون ثرت میدادن که شما چی فکر میکنید میذارید دخترتون این کار رو بکنه، بره با پسرا کشتی بگیره؟ شما چه جور پدر و مادری هستید؟ که نکن، مگه تو تعصب نداری که چیز میکنی؟ ایرانی ها به زبان فارسی، مگه تو تعصب نداری؟ مگه تو نمیدونی که دخترت نباید با پسرها کشتی بگیره؟ سالهای آخر های اسکولم بود. برای اولین باری بود که کشتی خانوما، کشتی آزاد خانوما رو شروع کردن. من رفتم تو این مسابقه و مدال طلا رو گرفتم و این شد اولین مدال کشتی جهانی خانوما. یادم وقتی رفتم مسابقه دیدم تیم ملی ایران کشتی مرد آزادم اونجا هستن و خب من ایرانی هستم، خیلی اکسایتد شدم که هموطنانم اینجان و دارن کشتی میگیرن و میخواستم که بدونن که منم کشتیگیرم، منم یه دختر ایرانی هستم که کشتی میگیرم و رفتم میخواستم با تیم ملی ایران، کشتیگیرای ایران حرف بزنم، ولی اون موقع سال 1989 خب خانمای کشتیگیر رو زیاد چیز نمی گرفتن و یادم دستم رو دراز کردم که دست بدم به مربی کشتی ایران و اون مربی به من گفت خانم من فکر میکنم خیلی عالیه که شما کشتی میگیرید ولی من نمیتونم با شما دست بدم. بینندگان عزیز، امیدوارم از برنامه‌های امروز تا این لحظه ما رو در مجلات و روزنامه‌ها ببینیم، باعث افتخار ما هستش. من یک کار دیگه میخوام بکنم، واقعا باعث افتخار ما هستش. میخوام این مدالی رو که شما در مسابقات جهانی به گردنتون انداختن من یک بار دیگه در استودیوی تلویزیون جام جم به گردن شما بندازم و همچنین میخوام این کاپی رو که به شما در این مسابقات دادن یک بار دیگه نشون بدم خدمت بینندگان عزیز و این رو هم ما بار دیگه تقدیم میکنیم به خانم روشن‌ضمیر. امیدواریم که همیشه در کاراشون موفق باشن و اسم ایران رو در صحنه‌های جهانی زنده نگه دارن. بعد از سال 1989 که دیگه کشتی خانوما وارد قهرمان جهانی شد، هدفمون این بود که کشتی خانوما وارد المپیک بشه. سال 2004 کشتی خانوما وارد المپیک شد ولی خب من دیگه بازنشست شده بودم و به هدف المپیکم نرسیدم. United States of America. یه حالتی به هم واقعا دست داد، نمیدونم حالت خوشحالی بود که خانوما بالاخره رسیدن به هدفشون، که کشتی خانوما واقعا رسیده بالاخره به المپیک،
یا نمیدونم ناراحتی بود، برای اینکه این تمام زندگیم هدف من این بود که برسم به المپیک. و میدونید که سالها یه ورزشکن وقتی هدفش به المپیکه و خیلی به نزدیکش رسیدم، ولی خب نه، برای من وقتش نبود. به من زنگ زدن، گفتن تو دوست داری برگردی و به تیم ما کمک کنی؟ برای من وقت خیلی خوبی بود که دوباره give back بکنم به ورزش کشتی. سال 2014، 2 سال بعدش، منو به عنوان مربی کشتی جهانی آمریکا انتخاب کردن که تیمو بردم. اون سال توی کشور ازبکستان بود و تیم آمریکا سوم شد توی چیز تیمی و 2 مدال طلا هم اون سال نفری گرفتیم. و وقتی برگشتیم آمریکا به من جایزه بهترین مربی کشتی خانمای سال را به من داد. بعدش سال 2016 سال المپیک میشه. من که شروع کردم دوباره با تیم ملی آمریکا کار کردن، تیم ملی کشتی خانم‌ها کار کردن، منو مربی کشتی خانم‌های المپیک به نام آوردن که برای من خب خیلی ایموشنال بود، برای اینکه هدفی بود که بهش قبلا نرسیده بودم. هدفی بود که از ورزشکار، از کشتیگیر همیشه میخواستم پارت اف المپیک باشم و مدال المپیک بگیرم و هیچ وقت فکر نمی کردم که دوباره بتونم برگردم فول سرکل، این دفعه از مربی و دوباره برای اولین بار یکی از کشتیگیرامون مدال طلای المپیک گرفت که با اینکه من نمیتونستم خودم کشتیگیر باشم ولی مربیش بودم، که برای من این هدفی بود که به آرزوم بالاخره رسیدم. Is going to dance her way into history for the United States. The first ever Olympic gold medal for a women's wrestler in U.S. history. And she does it against the nearly unbeatable Saori Yoshida of Japan. Ladies and gentlemen, introducing our 2016 California Wrestling Hall of Fame inductee, Mrs. Afsoon Johnston. Congratulations, Coach Johnson, for not only being named the Women's Olympic Coach, but for all that you have done. Ladies and gentlemen, inducted in the 2016 California Wrestling Hall of Fame, Mrs. Afsoon Johnston. سال 2017 بعد از المپیک، سال 1989 تا حالا اومدیم سال 2017، کشتی خانم‌ها خیلی پیشرفت کرد. من توی قهرمان جهانی بودم. من که با کشتیگیر آمریکایی‌ها می اومدم تو صحنه، کشتیگیرای دیگه ایران متوجه شدن که این خانم ایرانی هست، این با اینکه مربی تیم آمریکاست ولی ایرانیه، افسون روشن‌ضمیر. و توی قسمت دوشک کشتی تیم ایران نشسته بود و من خب خیلی دلم میخواست برم با هموطنام صحبت کنم و بگم من ایرانیم، ولی به خاطر برخوردی که داشتم سال 1989 نمیدونستم چطوری منو دریافت میکنن. برای همین یه کمی نگران بودم، نرفتم خودم رو اینترودوس کنم. یه دفعه دیدم مربی تیم، یکی از مربیای تیم ایران
منو صدا کرد، گفت خانم شما بیایید اینجا، ایرانی هستید درست؟ گفتم بله. گفت شما بیایید اینجا. تمام کشتیگیرای مرد ایرانی نشسته بودن. این آقا مربی ایرانی به کشتیگیراش گفت این خانم رو اینجا میبینید، این خانم افسون خانم ایرانی هستن و اولین مدال قهرمان جهانی خانوما رو به دست آوردن. شما این مدال خانم رو همونقدر بهش ریسپکت باید داشته باشید که مدال تختی یا مدال هر مرد ایرانی هست. به این خانم ایرانی باید ریسپکت داشته باشید. برای من خیلی چیز خیلی بزرگی بود که واقعا باز فکر کردم اکسپت شدم، هم از نظر کشتیگیر و هم از نظر یه خانومی که ایرانی هستم و کشتی میگیرم. برای من مومنت خیلی بزرگی بود تو زندگی. آرزوم بود که یه روزی میتونستم برای تیم ایران مربیگری کنم و یه روزی تیم ایران، کشتیگیرای خانم ایران رو تو قهرمان جهانی و قهرمان المپیک ببینم و بتونم مربیشون باشم و آرزوی دیدن اون روزو خیلی دارم.